دوست دارم که نچینم شاخه ای از گل سرخ که بماند به زمین تا بماند به دیدار شکفتن از همان غنچه دوشادوشش. و دلم میگوید بروم سوی آن مرد غریب تا سلامش گویم، سوی آن کس که ز رخسار به نظر آید دوست. عاشقانه این است. عاشقانه این است بکشم عکس یک شاخه گل، گوشه جعبه تنهایی آن پسرک، تا زمانی که زند واکس به کفش دگران نشود خسته و نالان و پریشان احوال. دوست دارم بکشم دست نوازش به سرش. عاشق اینم من بنشینم لب آب، نزنم سنگ به زیبایی و آرامی آن که ز خوابش نپرد. کاش میشد که نباشد قفسی در خانه و در آن گریه مرغی تنها که رود تا به خدا، تا رود گهگاهی سوی آن پنجره تنهایی که ز غمهای دلش با آینه نجوا بکند. بهجه حس نابیست، بهجه حس نابیست بروم زیر باران بی چتر تا شوم خیس ز الطاف خدایم به کنار، تا رسد بر مشامم بوی گل، بوی رطوبت، بوی خاک. و کلام آخر، آرزویم این است، آرزویم این است که بمانم گوشه این غربت تا زمانی که شوم آشنا با خاکش، تا نباشد غربت، تا شود هر جا از این خاک وطنم.